میخوام 3 سطح از سرمایه گذاری رو که هممون از پسش برمیاییم و بررسی کنیم و سودش رو با هم مقایسه کنیم. سطح اول، اگه شما پولی رو تو بانک بذارید در طول سال نهایتاً 30% میتونید روی اون پول سود کنید. اگه اون پول رو روی ملک یا طلا سرمایه گذاری کنید احتمال داره تا 50% هم در طول یک سال سود کنید. سطح دوم، دارن هادی رئیس مجله موفقیت میگه براین تریسی تو 18 سالگی نصیحتی به من کرد که اون نصیحت خیلی زود منو میلیونر کرد. اون زد رو شونه من و گفت دارن به ازای هر $1 که خرج توسعه شخصیتیت میکنی من ضامنم که $30 گیرت بیاد. هیچ بانکی تو دنیا به تو 3000% سود نمیده. پس سرمایه گذاری رو خودت از سرمایه گذاری روی بانک خیلی پرسودتره. اما سطح سوم که سودش از هر دوی این دوتا بالاتره، اونجاست که خداوند در کتاب آسمانی میگه مثل کسانی که در راه خدا میبخشن مثل کسی است که 1 دانه گندم بکارد و از آن دانه 7 شاخه بروید که بر هر شاخه 100 دانه گندم باشد، یعنی 700 برابر. هیچ مؤسسه یا بانکی در دنیا به شما 70,000% سود نمیده مگه معامله با خدا. بخشش شبیه هرس کردن درخت میمونه. شاید به ظاهر قسمتی از درخت داره جدا میشه، اما از محل اون بریدگی شاخه‌ای در میاد که چندین برابر شاخه قبلی بار میده. تقریبا میشه گفت یه رازی وجود داره که همه ثروتمندای دنیا میدونن اما مردم عادی ازش بیخبرن و اون اینه که بخشش علت ثروته نه نتیجه ثروت. خیلی‌ها میگن اگه منم داشتم میبخشیدم. نه، تو باید ببخشی تا ثروتمند شی. چرا؟ چون وقتی کسی همون مال کمی رو که داره میبخشه داره این خبر رو به هستی مخابره میکنه که من پتانسیل و ظرفیت دریافت بیشتری از ثروت رو دارم، چون با هر بار بخشش ظرف وجودی انسان بزرگتر میشه و ثروت‌های بزرگ تو ظرف‌های بزرگ جا میشن. بخشش قبل از این که ثروت بزرگ بخواد دل بزرگ میخواد. ثروت‌های بزرگ دست کساییه که دلای بزرگ دارن. شاید بگی من چند تا ثروتمند میشناسم که دستشون به دهنشون میرسه اما خیرشون به مردم نه. بله، منم در مورد تازه به دوران رسیده صحبت نمی کنم. کسی که دستش به دهن خودش میرسه فقط پول داره، اما کسی که دستش به دهن مردم میرسه ثروتمنده. بعضیا تو دنیا انقدر فقیرن که جز پول هیچی ندارن. پول جمع کردن کار آدم کوچیکاست و بخشیدن کار آدم بزرگا. اگه تو بدی به گنده بساز بفروش تهران که سالی 1000 واحد میسازه بگی آقا میای یه 3 واحدی با هم بسازیم، یه نگاه بهت میکنه میگه بچه جون بیا برو، من فقط با آدم بزرگا معامله میکنم. بخشش یعنی معامله با خدا و کسی که میخواد با خدا معامله کنه باید قاطی آدم بزرگا شده باشه. شاید بپرسی یعنی اگه واقعا من یه پولی رو در راه خدا بدم خدا 700 برابرش میکنه؟ نباید انقدر کوچیک نگاه کنی. قصه فقط ماجرای پول نیست، قصه فقط 700 برابر شدن نیست، ماجرا خیلی بزرگتر از این حرف هست. بذارین با یه مثال بحث رو باز کنم. اگه شما یه بشقاب حلوا بدین در خونه خسیس در این همسایتون، اون آدم هیچ وقت اون بشقاب رو خالی بر نمیگردونه. یعنی حداقل شده یه مشت سبزی خوردن هم تو اون بشقاب میکنه، بعد بشقاب رو به شما برمیگردونه. حالا اگه یه بشقاب بدی در خونه خدا، فکر میکنی خدا بشقاب رو چطور برمیگردونه؟ قصه اون پسرکیه که با مادرش وارد آجیل فروشی شد. مرد آجیل فروش از پسرک خوشش اومد و گفت پسرم از اون جلو از روی گونی پسته ها یه مشت پسته برای خودت بردار. پسرک گفت عمو شما خودت یه مشت پسته من بده. وقتی مرد یه مشت پسته ریخت تو جیب پسرک و پسرک با مادرش از مغازه رفت بیرون، مادرش ازش پرسید چرا خودت یه مشت پسته بر نداشتی؟ گفت آخه مامان مشت اون آقای از مشت من بزرگتر بود، اینطوری پسته بیشتری گیرم می اومد. گرفتی قصه چی شد؟ بخشش یعنی تو یه مشت پسته دادی در خونه خدا و چون اون هیچ عملی رو بی جواب نمیذاره، اونم یه مشت پسته میده به تو، اما مشت خدا چند برابر مشت توه. حالا فهمیدی میگن بخشش علت ثروت نه نتیجه ثروت یعنی چی؟
راستی اگه همسایه شما یه بشقاب حلوا در خونه شما بده، شما اصرار دارین اون بشقابو با حلوا پر کنید و بهش برگردونید؟ یا نه ممکنه اون بشقابو پر از برنج یا خورش کنید و بهش برگردونید؟ وقتی که در راه خدا پولی رو میدی، نباید انتظار پول رو فقط داشته باشی. مثلا اگه یه 10,000 تومانی رو خالصانه در راه خدا بدیم، نباید فکر کنی خداوند اونو ضرب در 700 میکنه و 7 میلیون به حسابت میریزه. قصه خیلی بزرگتر از این حرف هست. ممکنه تو یه 10,000 تومانی به یه آدم محتاج کمک کنی و اون دوستی رو سر راهت بذاره که 70 سال به کارت بیاد. یا ممکنه کتاب یا مشاوره ای رو سر راهت بذاره که گره زندگیت بعد از 10 سال باز شه. پس مشت خدا خیلی بزرگتر از 700 برابره. تازه این که اون همیشه تو مشتش چیزیه که تو انتظارشو نداری. اون همیشه تو رو سورپرایز میکنه.